بسم الله الرحمن الرحیم. از آن زمان که شنیدم فمن یمت یرنی، از آن زمان که شنیدم فمن یمت یرنی، هوای موت به سر دارم و لقات علی. السلام علیک یا امیر المؤمنین یا علی ابن ابی طالب. قسم به وعده شیرین من یمت یرنی، قسم به وعده شیرین من یمت یرنی، که ایستاده بمیرم به احترام علی، به گنبد و به ضریح و به حرمت نجفت. علی امام من است و منم غلام علی. علی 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 جانم، علی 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 جانم، علی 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 جانم، علی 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 جانم. کسی که صید تو باشد همیشه آزاده، چه خوش که مرغ دلم شد اسیر دام علی. هزار مرده به مهرت ز پای برخیزد، به گوششان بخورد کرد دوباره نام علی. علی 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 جانم، علی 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 جانم، علی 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 جانم، علی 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 جانم. اشهد ان علی ولی الله، نوشته شده در عرش خدا، اشهد ان نوشته شده در عرش خدا با قلم حیدر کرام، نوشته شده در عرش خدا با قلم حیدر کرام. خدا خلق نموده از زمین را و زمان را ز غبار حرم حیدر کرام. امیری یا دلیری یا همه کاره عالم شدن، اینها همه یک فضل کم حیدر کرام. اومد خشم خدا بر لب تیغ دو دم حیدر کرام. رسولان اولوالعزم نمک خورده جود و کرم حیدر کرام. بهشت و همه آنچه در آن هست فدای غبار قدم حیدر کرام. همون جا که عالم به کف اوست، خدایی شدن عالم هستی هدف اوست، همه آبروی اهل زمین اهل سما از شرف اوست. بدانید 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 همه مرکز عالم نجف او، همانی که نشسته دل زارم چو کبوتر لب بامش، همانی که نشسته دل زارم چو کبوتر لب بامش، همانی که خداییست کلامش مرامش، همانی که خداییست نمازش زکاتش، همانی که خداییست قیامش قعودش، همانی که خداییست رکوعش سجودش،
همانی که خدا داده سلامش صلاتش، همان مالک عقبا، همان صاحب دنیا، همان صاحب دلها، همانی که خدا داده به او هستی خود را، همانی که خدا داده به او هستی خود را. و هستی خدا کی؟ به جز حضرت زهرا، به جز حضرت زهرا. اینجا مرکز مقاومت است.